اگه تو این مدت احساس کردی که دنیا دیگه برات امن نیست، اگه بعضی وقتا با خودت گفتی نکنه دارم دیوونه میشم و اگه نشونه‌هایی میبینی که بقیه اصلا متوجهشون نیستن، این ویدیو ممکنه ترسناکترین و در عین حال نجات دهنده ترین چیزی باشه که امروز میبینی. چون قراره درباره بیداری خطرناک حرف بزنیم. مسیری که خیلیا واردش میشن ولی خیلیا سالم ازش بیرون نمیان. به آلفای درون خوش اومدی. وقتی وارد فاز بیداری خطرناک میشی، دیگه دنیا اونجای امن و همیشگی نیست. انگار یه پرده از جلوی چشات کنار رفته و داری چیزایی رو میبینی که بقیه تا روحشون هم خبر نداره. این یه مسیر بی برگشته که اگه بلد نباشی چطوری توش قدم برداری، ممکنه توی ذهنت گم شی. بیا با هم مرور کنیم که چه اتفاقی داره برات میفته و چطور باید از این طوفان به سلامت عبور کنی. اولین نشونه اینه که دیگه توی جمع‌های قدیمی خودتو پیدا نمی‌کنی. حرفای روزمره، غیبت‌ها و بدوهای بقیه برات خنده‌دار و پوچ به نظر میاد. انگار داری یه فیلم تکراری و بی‌مزه رو تماشا می‌کنی. این حس تنهایی عمیق از اونجایی میاد که فرکانس تو تغییر کرده و دیگه با دنیای مادی چفت نمیشی. برای نجات نباید خودت رو ایزوله کنی. فقط باید یاد بگیری با نقاب‌های مختلف توی اجتماع بازی کنی تا روحت خسته نشه. تا حالا شده بخوای به چیزی فکر کنی و همون لحظه جلوی چشمت ظاهر بشه؟ یا اعداد تکراری رو همه جا ببینی که انگار دارن باهات حرف میزنن؟ این بیداری خطرناک داره بهت میگه که مرز بین فکر تو و واقعیت فیزیکی داره باریک و باریکتر میشه. این تصادفا اتفاقی نیستن، بلکه کدهای بیداری هستن که دارن تو رو به مسیر خاصی هدایت میکنن. راهش اینه که به جای ترسیدن این نشونه ها رو یادداشت کنی و سعی کنی الگوی مخفی پشتشون رو کشف کنی. توی این فاز زمان دیگه مثل یه خط صاف از گذشته به آینده نمیره. گاهی حس میکنی ساعتها مثل چند ثانیه گذشتن و گاهی یه لحظه کوتاه برات به اندازه یه عمر طول میکشه. انگار توی یه خلأ زمانی گیر افتادی که گذشته و آینده توش با هم یکی شدن. و این میتونه حسابی گیج کننده باشه. برای اینکه از پا در نیای باید خودت رو به اینجا و اکنون زنجیر کنی. تمرینات تمرکزی و لمس اشیای واقعی میتونه کمکت کنه. دیگه نمیتونی توی مکانهای شلوغ یا کنار آدمای منفی دووم بیاری، چون مثل یه اسفنج انرژی اونا رو جذب میکنی. بدنت به لرزش‌های محیطی واکنش نشون میده و ممکنه بی دلیل دچار سرگیجه یا خستگی مفرط شی که پزشکا دلیلی براش ندارن. این یعنی سیستم عصبی تو داره آپدیت میشه تا فرکانس‌های بالاتری رو دریافت کنه. اما این فشار میتونه خطرناک باشه. راه نجاتش پناه بردن به طبیعت و پاکسازی مداوم حاله انرژیته تا سنگینی بقیه روی دوشت نیفته. تمام اون چیزایی که یه عمر بهشون باور داشتی مثل یه ساختمون قدیمی جلوی چشمت فرو میریزن. دیگه نه مادیات برات جذابه و نه تعریف‌های کلیشه‌ای از موفقیت میتونه راضیت کنه. انگار یه حفره بزرگ توی وجودت ایجاد شده. این مرحله مرگ ایگو یا همون من دروغینش دردناکه، ولی برای تولد دوباره لازم و ضروریه. سعی نکن به زور به باورهای قبلی چنگ بندازی. اجازه بده این ساختارها بریزن تا بتونی حقیقت جدیدت رو از نو بسازی. خواب‌ها دیگه فقط یه مشت تصویر درهم و برهم نیستن، بلکه دارن بهت هشدار میدن یا راهو نشونت میدن. گاهی توی خواب بیداری و میدونی داری رویا میبینی و این یعنی داری به لایه‌های زیرین آگاهی دسترسی پیدا میکنی. این رویاهای شفاف میتونن ترسناک باشن، چون مرز بین رویا و واقعیت رو برات از بین میبرن و گیجت میکنن. راه نجات اینه که یه دفترچه کنار تختت بذاری و
قبل از پریدن تصاویر اونا رو بنویسی تا پیام‌های پنهونشون رو بفهمی. آدم‌هایی که سالها باهاشون صمیمی بودی یهو از زندگیت حذف میشن یا دیگه حرفی برای گفتن باهاشون نداری. این ریزش اطرافیان نشونه اینه که ارتعاش تو دیگه با اونا همخونی نداره و جهاندار دور تو خلوت میکنه. ممکنه احساس طرد شدگی کنی، اما این در واقع یه فضای خالی برای ورود آدم‌های هم‌مسیر و آگاهه. به جای اصرار به موندن آدم‌های قدیمی، با آغوش باز منتظر ملاقات با کسانی باش که مثل تو بیدار شدن. یه آتش سیری ناپذیر برای دونستن رازهای جهان پیدا کردی و مدام دنبال جواب سوالهای بنیادی هستی. ساعتها مطالعه میکنی، پادکست گوش میدی و توی گروه‌های خاص میگردی تا بفهمی ته این بازی کجاست. این ولع اگه کنترل نشه میتونه تو رو به سمت تئوری‌های توطئه افراطی یا جنون فکری بکشونه که خیلی خطرناکه. راه نجاتش اینه که هر چیزی رو زود باور نکنی و همیشه یه پای ثابت روی زمین منطق و استدلال داشته باشی. اگه تا اینجای ویدیو با چند تا از این نشونه‌ها همزاد پنداری کردی، بدون که تنها نیستی. خیلیا این مسیر رو تجربه میکنن ولی کمتر جایی است که بشه دربارش بدون قضاوت حرف زد. اگه دوست داری ادامه این مسیر رو با آگاهی جلو بری، سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی، چون قرار دقیق تر درباره چطور سالم بیدار بمونیم صحبت کنیم. توی تنهاییات حس میکنی کسی یا چیزی داره تماشات میکنه یا مدام تحت حفاظت یه قدرت ماورایی هستی. این حضور لزوما ترسناک نیست، اما بهت یادآوری میکنه که تو دیگه یه آدم معمولی نیستی و مسئولیتی روی دوشته. بیداری خطرناک یعنی فهمیدن این که ما مهره‌های یه بازی بزرگتریم که قواعدش رو تازه داری یاد میگیری. برای اینکه توی این مسیر سالم بمونی، باید با قلبت ارتباط بگیری و اجازه بدی شهودت راهنمای اصلیت باشه، نه فقط ذهنت. توی این مرحله از بیداری انگار دو نفر توی وجودت دارن با هم می‌جنگن. یکی اون آدم قدیمی که میخواد به زندگی عادی برگرده و یکی این موجود جدید که تشنه تغییره. این جنگ درونی میتونه باعث نوسانات خلقی شدیدی بشه که اطرافیانت رو نگران کنه و خودت رو به مرز فرسایش بکشونه. راه نجات اینه که با خودت مهربون باشی و بفهمی که این تضاد بخشی از فرایند زایمان روحیه. به جای سرکوب هر کدوم از این دو نفر، سعی کن بینشون یه صلح موقت برقرار کنی تا آبها از آسیاب بیفته. توی این مسیر ممکنه یهو متوجه شی که دیگه نمیتونی غذای سنگین یا گوشتی بخوری و بدنت به سمت خوراکی‌های زنده و گیاهی تمایل پیدا کرده. حتی ممکنه به بوها، صداها و نورهای مصنوعی حساس شی و دلت بخواد توی تاریکی یا سکوت مطلق ساعتها بشینی. این تغییرات فیزیکی نشونه اینه که کالبد تو داره خودش رو با کدهای جدید آگاهی تطبیق میده تا بتونه نور بیشتری رو حمل کنه. برای اینکه این فشار بدنتو ضعیف نکنه، حتما مصرف آب و بالا ببر و اجازه بده بدنت هر چقدر که لازمه استراحت کنه. یه نیروی عجیبی از درون بهت میگه که تو برای یه هدف بزرگتر به این دنیا اومدی، اما هنوز نمیدونی اون هدف دقیقاً چیه. این بلا تکلیفی میتونه کلافت کنه و باعث بشه مدام از این شاخه به اون شاخه بپری تا رسالتتو پیدا کنی. بیداری خطرناک تو رو وادار میکنه که از شغل یا زندگی فعلیت بیزار شی بدون اینکه مقصد بعدی رو بهت نشون بده. نجات تو در صبر کردنه. رسالت تو با دویدن پیدا نمیشه، بلکه وقتی به آرامش برسی خودش مثل یه الهام به قلبت نازل میشه. دیگه به یه گل یا یه تابلوی نقاشی مثل قبل نگاه نمی کنی. انگار داری هندسه مقدس و الگوهای ریاضی پشت اونا رو با چشمت لمس می کنی. موسیقی برات دیگه فقط یه مشت نوت نیست، بلکه ارتعاشی از ابعاد دیگه است که روحت رو به پرواز در میاره یا به شدت غمگینت میکنه. این یعنی چاکرای چشم سوم تو داره به حقیقت باز میشه و پرده های ماتریکس رو کنار میزنه
تا زیبایی وحشتناک خلقت رو ببینی. برای اینکه توی این زیبایی غرق نشی، سعی کن هنری رو خلق کنی، حتی اگه یه نقاشی ساده یا زمزمه کردن یه آواز باشه. گاهی انقدر چیزهای عجیبی تجربه میکنی که با خودت میگی نکنه دارم دیوونه میشم و این بزرگترین ترسه توی فاز بیداری خطرناکه. چون چیزهایی که تو میبینی با منطق دنیای بیرون جور در نمیاد. احساس میکنی داری مرزهای واقعیت رو گم میکنی، اما حقیقت اینه که تو دیوونه نشدی، فقط داری بیدار میشی و این بیداری برای ذهن محدود بشری مثل جنون به نظر میاد. راه نجات اینه که یه لنگر داشته باشی، یعنی یه فعالیت کاملا فیزیکی مثل باغبانی یا ورزش که تو رو به دنیای مادی وصل نگه داره. در نهایت بعد از تمام این طوفان‌ها به مرحله‌ای میرسی که دیگه نمی‌جنگی و فقط تسلیم جریان زندگی میشی. میفهمی که بیداری یه مقصد نیست، بلکه یه سفر بی‌پایانه که تو رو به سمت یگانگی با کل هستی هدایت میکنه. در این مرحله ترس‌ها میریزن و جاشون رو به یه سکوت عمیق و شادی بی دلیل میدن که هیچ اتفاق بیرونی نمیتونه خرابش کنه. نجات واقعی اینجاست، جایی که میفهمی تو خود همون قدرتی هستی که دنبالش میگشتی و حالا آماده ای تا با آگاهی جدیدت واقعیت خودتو خلق کنی. خب دوست من، اگه این ویدیو یه تیکه از پازل ذهنت رو سر جاش گذاشت یا حتی فقط باعث شد احساس کنی که تو تنها نیستی، لایک کردن و سابسکرایب کردن یه حمایت برای ادامه این مسیر. توی کامنت ها بنویس کدوم نشونه رو عمیق‌تر تجربه کردی. شاید حرفت چراغ راه یکی دیگه باشه که الان وسط همین طوفانه.